محمد جز با کشتن من عذرخواه نمی شود، پس ای شمشیرها مرا در آغوش گیرید. خوب بنگرید، اکنون تمامی اسلام به مصاف و جنگ با تمامی کفر رفته است. امید هر وعده‌ای در آتش این جنگ بدمید فوت زند. به خدا قسم عیسی مسیح در ملکوت مشتاق دیدار حسین. سر حسین و سر جدش رسول خدا که بر سر او خاکستر تنور ریختند و سر حسین را بر خاکستر تنور انداختند. من مختار صرفی از امروز بنا دارم در این شهر هر ندای خائنانه و مشکوکی را در نطفه حسین را نکشتم. من در کربلا کاری نبودم. هر چه کرد به سر سرجو شن کرد، من کاری نبودم. روز عاشورا جهت اتمام حجت بر کوفیان ظاهر شدند و فرمودند اگر دین نداری لاغل آزاده باشی. من به دعوت شما راهی کوفه شدم. این دیوانگی ها ثمره خون هایی است که در کربلا ریخته شده. میخواهم به مسافه تزویر بروم که بدترین آفت دین است. تزویر با لباس دیانت و تقوا به میدان میآید. تزویر سکه‌ای درست که بر یک رویش نام خدا و بر روی دیگرش نقش ابلیس است. عوام خدایش را میبینند و اهل معرفت ابلیسش. و چه خون دلها خورد علی از دست این جماعت سر به سجود عایقان و به ظاهر متدین. یا ایها الذین آمنوا آمنوا. یا نصارات حسن، مرحبا عباقات، نیزت را ببینم. امیر کوفه هنوز امیدوار است که تا بیعت با مختار را رد کنی و خودت را از معرکه مختار کنار بکشی. چه بکش بکشی کنی؟
اکنون ما مانده ایم و خیل کشته شدگان من. قسم به کعبه، به خانه امن که قاصبان و حق کشان و زورگویان را به خاک ذلت و تباهی خواهیم کشاند. ای مردم، ای مؤمنین، ای بندگان مخلص خدا، اگر مرا امانتدار خود میدانید، با من بر اساس قرآن، سنت پیامبر و طریقت علی ابن ابی طالب و قصاص از قاتلین اهل بیت پیامبر بیعت کنید. مرا در احقاق حق مستضعفان و مظلومین یاری کنید که خداوند شما را هم در دنیا و هم در عقبا سعادتمند کند. در محاصره ای کاش همین حالتان به مسافم آمده بود. من حسینم که جدم پیامبر و مادرم فرزند رسول خداست. اما این که خونی به طمع سر بسید و به نیت غارت اهل بیت حسین به کربلا رفته و قاتل دو تن از شهدای کربلا است، حکم محکمه قصاص است. مرام پهلوانی را شرط و شروط مبارزه کردی. یک خنجر تو، یک خنجر من. حال که از نام حسین برای خودت برج و باروی ساخته ای و تاج و تختی به هم زدی، حیف از ندانی حسین در آشورا چه حال کشید. بر صدایت را بران. امیر درست بود؟ هر کس خفت زنده ماندن در سایه خوکان را بر شرافت مردان مردن ترجیح میدهد بماند. از مختار شنیدم که فردا در کشتاری بزرگ گردن تک تکتان را خواهند زد.